دوستای عزیز، به یکی دیگه از برنامه‌های آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه سالاد فتوش رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. این سالاد یک سالاد خوشمزه و مقوی لبنانی هست که بسیار سریع و ساده آماده میشه. مواد لازم: کاهو 300 گرم، گوجه فرنگی خرد شده 1 عدد متوسط، خیار خرد شده 1 عدد متوسط، فلفل دلمه خرد شده 1 عدد کوچک، نان پیتای سرخ شده 1/4 پیمانه، تربچه 3 عدد خرد شده، جعفری خرد شده 2 قاشق غذاخوری، پیازچه خرد شده 1 قاشق غذاخوری و برای سس آب لیمو 2 قاشق غذاخوری، روغن زیتون 1 قاشق غذاخوری، سرکه سیب 1/2 قاشق غذاخوری، نعنا خشک 1/2 قاشق چایخوری، سماق 1 قاشق چایخوری و نمک و فلفل به میزان لازم. ابتدا سبزیجات رو با هم ترکیب میکنم. کاهو، گوجه، خیار، فلفل دلمه‌ای، تربچه، جعفری خرد شده، پیازچه و نان پیتای سرخ شده. شما میتونین نون پیتا رو برش‌های کوچیک بزنین و داخل تاب سرخ کنین و یا اینکه مقدار کمی روغن روی اونها اسپری کنید و داخل فر با دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 20 دقیقه قرار بدید. مواد رو خوب با هم ترکیب میکنم. برای سس نعنا خشک رو به همراه سماق، روغن زیتون، سرکه سیب، آب لیمو و نمک و فلفل با هم ترکیب میکنم و اون رو روی سالاد میریزم. حتما این سالاد ساده و خوشمزه رو درست کنید و لذت ببرید. همچنین خوشحال میشم که ویدیوهای ما رو لایک کنید، به اشتراک بذارید و برای دریافت ویدیوها به روز فراموش نکنید که سابسکرایب کنید.